سلام و درود، حالتون چطوره بچه ها؟ پارسا هستم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو جذاب خفن از کلش آف لنز و اخبار سیزن جدید کلش آف لنز. بریم که با هم این سیزن جدید رو با هم بررسی بکنیم، ببینیم که چه جزئیاتی داره، اصلا خوبه خوب نیست. بریم با هم بررسی بکنیم تا این اسکین ها و منظره و تقویمش اینا رو بهتون بگم. یه رویداد جدیدی هم داریم، اونم بهتون بگم و بریم بدون معطلی بریم سراغ ویدیومون. اولی که از سیزن جدید شروع میکنیم، از تقویم سیزن جدید شروع میکنیم. اولی که بهتون بگم اسم سیزن جدید کاوش شگفت‌انگیز هست، شاید ماجراجویی شگفت‌انگیز که تولد 14 سالگی کلش هستش. از 1 تا 11 که هیچ کرم وارلیگ، از 1 تا 31 رویداد شکار کارت ها رو داریم که جلوتر بعد از اینکه همه چیز رو بهتون گفتم اونو با هم بررسی میکنیم. رویدادو از 1 ساختمون های موقت شروع میشن که ویدیوشو براتون گذاشتم. فقط اینو بهتون بگم که این 3 تا ساختمون موقت از تانحال 11 براتون بازگوشایی میشن تا تانحال 18، یعنی یکم پشم ریزونه. از 6 تا 31 که هنوز نمیدونم چه رویدادی هستش، ولی به وقتش یه روز حالا جلوتر براتون اخبارش رو میذاریم، 5 و اینا. از 12 تا 31 رویداد مدال ایونت رو داریم که فکر کنم نیروی موقت این رویدادمون هم همین فیلد سوار هستش، البته فکر کنم این باشه. بعدش از 15 تا 17 تمام منابعمون تقویت میشن و حتی فکر کنم آره دیگه، یا احتمالا یا تخفیف میخورن، فکر کنم تخفیف هم بخورن، معلوم نیست. از 22 تا 28 کلن گیمز رو داریم که یه ردیف هم اضافه هستش که اونم باز ما براتون میذاریم که جوایز کلن گیمز چجوری هستن. از 26 تا 31 این ابیلیتی جدید که حتی ما ویدیو بررسیش رو هم برای شما گذاشتیم، میتونیم که اینجا ببینیم که این ابیلیتی از 26 تا 31 تقویت میشه، یعنی لول مکسش برای همه فعاله. از 29 تا 31 هم که دومین ریسورس فیستمون شروع میشه، یعنی تقویت منابع یا شاید تخفیف هم حتی بخورن. اولی که توی گولد پس این سرمون که اسکین رویال چمپیون هستش که تمپست چمپیون هست و گولد هم هستش دیگه. با خرید گولد پس میتونید که به این اسکین رویال چمپیون دستی پیدا بکنید. بعدش کیک تولد این سیزن، خب کیک تولد این سیزن میتونید ببینید که کیک 14 سالگی اینجوری هستش که فکر کنم از کیک قبلی یکم بزرگتر باشه، البته فکر کنم. این هم که صفحه لودینگ جدید بازی هستش که میتونید رو صفحه الان ببینیدش که خوبه، بد نیست، خیلی هم عالیه. فکر کنم این سیزن از سیزن یعنی از تولد 13 سالگی کلش فکر کنم بهتر باشه، البته معلوم نیست چون اون موقع تا کلن راش و همه چی داشتیم. این سیزن نمیدونم، رویداد کارت جلوتر براتون میگم که چه جوری هستش. اوکی، اول از اسکین کینگ شروع میکنیم که اسکین کینگ نمیدونم چرا اینجوریه. اسکین کینگ انگار واقعا از واقعیت اومده. نگاه، دستش تبر و شمشیر و همه چی داره، فکر کنم از واقعیت اومده اسکین کینگ واقعا. بعدش حالا اون که هیچ، اسکین کینگ که هیچ، همه این اسکینا لژندری هستن و $10 هستن بجز اسکین رویال چمپیون که با خرید بلیط طلایی از سایت ایرانجم میتونید که فعالش بکنید. از بقیه سایت هم میتونید بخرید، ولی اگه دنبال یه سایت میگردید که خوش قیمت باشه و مطمئن باشه برید سراغ سایت ایرانجم. بعدش کماندار الفی رو داریم که این هستش، یعنی الف آرچر رو داریم که میتونید ملکه کماندار رو ببینید. آرچر کوین واقعا خوبه، اسکینش سبز هستش، اسکین بسیار عالی، واقعا خیلی اسکین خوبیه. من که به شخص خودم از این اسکین خیلی خوشم اومد. بعدش میتونیم که لیچ پرنس رو ببینیم یا همون مینیون پرنس رو میتونیم ببینیم که مینیون پرنس
یکم اون حس خوفناکی رو به آدم میده. خیلی اسکین باحال و خوبی هستش. من خیلی این اسکین رو دوستش دارم و ببینیم که آیا اسکین دوکجدا میتونه که از اسکین مینیون پرنس بهتر باشه یا نه. بعدش اسکین دراکان دوک رو میتونید ببینید که بی نظیر فوق‌العاده واردن و این اصلا بهترین اسکین هاست. واقعا اسکینش بی نظیر. اسکین دوکجدا شبیه هیولای بزرگه، خیلی هم خوفناک، خیلی هم ترسناک، بی نظیر اسکینش، خیلی باحال اسکینش. بعدش میریم سراغ اسکین واردنمون که به به، اصلا به به. اسکین واردن خیلی اسکین خوبی هستش. واقعا به شخص خودم از گراند میج خیلی خوشم اومد. خیلی باحال و خوبه. دوتا هم چش بنفش از اون وسط میتونید ببینید که دیده میشن. و بچه ها بریم سراغ منظره این سیزن جدیدمون. منظره این سیزن با طراحی بی نظیرش فکر کنم یکی از بهترین منظره هایی باشه که توی ایکسل وجود داره. منظرش در حد یک لژندریه. زمانی که شما این کنارهاش رو زوم بکنید خدایی انگار روی یه دونه فیلم واقعی ساختنش. خیلی روش طراحی کردم و واقعا بی‌نظیر هستش. منظره کاوش شگفت انگیز و یکی از بهترین منظره هایی هستش که میتونید با قیمت $10 خریدارش بکنید. این منظره هم ایکسل هستش، لژندری نیستش و یکی از بهترین منظرهاییه که تو عمرم دیدم. خب حالا بریم سراغ رویداد کارت یا همون رویداد شکار کارتمون. اول اینکه بهتون بگم که این رویداد به این صورت هستش که جوایز مختلفی از جمله یه اسکین لژندری مینیون پرنس مال فصل انیمه رو بهتون میده که مانگا فری پرنس هستش، یا همون مینیون پرنس خشم انیمه هستش ولی این تاریکه. ببینید این اینجوری هستش که زمانی که شما از 19 تا کارت اکسیری رو بتونید از توی اون بسته ها 19 تا کارت اکسیری پیدا بکنید، خب بهتون یه دونه کتیبه یا همون یه دونه رون آف اکسیر میده. زمانی که بتونید 13 تا کارت دارک اکسیری رو پیدا بکنید یه دونه کتیبه دارک بهتون میده. و زمانی هم که بتونید 11 تا از کارت های پایگاه سازنده، یعنی از نیروهای پایگاه سازنده 11 تا کارتش رو پیدا بکنید بهتون یه دونه کتیبه گولد بهتون میده. و زمانی هم که بتونید 17 تا سوپر نیرو پیدا بکنید یه دونه چست لژندری بهتون میده که بی نظیره. ببین اصلا لازم نیستش که دیگه از کمیاب بیاید روی اماسی بعدش لژندری، همون خود لژندری حاضر آماده، فقط باید شانس داشته باشید که چیزای خوبی از توش پیدا بکنید. و در کل اگه تمام این 4 تا مأموریتی که بهتون داده رو همشون رو تکمیل بکنید بهتون یه دونه دکوری 3x3 بهتون میده با افکتای مختلف بهتون میده که این تازه یه دونه از دکوری های این سیزنه. خیلی دکوری دیگه هم داریم از جمله دکوری خود رویداد که به صورت رایگان بهمون میده. بعدش دکوری هایی که البته توی رویداد و اینا بهمون میدم هستن که میتونید تهیه بکنید. بعدش 30 تا جم بهتون میده، دوباره 40 تا جم بهتون میده، دوباره 50 تا جم بهتون میده، دو تا معجون سازنده بهتون میده و اسکین لژندری مینیون پرنس رو بهتون میده که یه شانس عالیه برای به دست آوردن این حالا چیزایی که بهتون گفتم. میتونید که با به دست آوردن اینا این رویداد رو تکمیل بکنید. در ضمن این رویدادم که گفتم دیگه از 1 تا 31 هستش. رفقای عزیز دم همتون گرم که مثل همیشه با یه دونه لایک و با ویوهای مختلف و با ویوی بیشتر از ما حمایت میکنید. دم همتون گرم که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودید.
حتما نظرتون رو درباره این سیزن برام کامنت بکنید. مرسی از همتون. سابسکرایب چنل فراموشتون نشه. هر دو تا چنلمون رو سابسکرایب بکنید. جوین کانال روبیکامون هم بشید. دم همتون گرم. لایک ویدیو بکوبید. زنگ نوتیفیکیشن هم فعال بکنید. تا ویدیو بعد بدرود.